سلام به شما مدیران نوآور و رهبران فناوری. خیلی خوش اومدید به کانال محمود بیز در یوتیوب. امروز میخوام درباره یه تحول بنیادین در نحوه تولید ثروت و درآمد توی دنیای فناوری صحبت بکنم. بحث اقتصاد API ها یا همون API اکونومی. احتمالاً فکر میکنید API ها یا همون واسطه های برنامه‌نویسی نرم افزار فقط یک ابزار فنی و مخصوص برنامه‌نویسی است، اما حقیقت اینه که امروز API ها ستون فقرات مدل های درآمدی جدیدی هم هستن. چرا؟ چون این API ها به کسب و کارها اجازه میدن که به جای فروش یه محصول کامل بیان خدمات بنیادی خودشون رو به تیکه‌های کوچیکتری تقسیم بکنن و اون قطعات رو به هزاران شرکت دیگه بفروشن. سوال حیاتی اینه که آیا کسب و کار شما صرفاً یه فروشنده محصول باقی میمونه یا یه پلتفرم به یه پلتفرم تبدیل میشه که نوآوری بقیه رو با استفاده از خدمات شما ممکن میکنه. توی پادکست امروز و توی این ویدیوی امروز توی محمود بیز تحلیل میکنیم که چرا بازیگرای اصلی آینده کسانی هستند که خدماتشون رو از طریق API ها در اختیار بقیه قرار میدن و چطور میتونیم این مدل درآمدزایی قدرتمند رو توی سازمان خودمون پیاده سازی بکنیم. تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. اجازه بدید با یه مثال خیلی ساده شروع بکنم. API ها در واقع همون قفل و کلید نرم افزاری هستند. هر شرکت یه سری قابلیت داره، مثلا سیستم پرداخت داره، ارسال پیامک داره یا حتی همون ذخیره اطلاعات ابری. API ها کلیدایی هستند که به شرکت های بیرونی اجازه میدن با رعایت اون قوانین امنیتی که وجود داره از این قابلیت ها بیان و استفاده بکنن. بذارید من یه مثال براتون بزنم. به شرکت های مثل استرایپی مطمئنا شنیدید، یه نگاه بندازید. درآمد اصلی اونها فروش یه محصول نهایی به هیچ عنوان نیست. اونها فقط API های پرداخت و یا مثلا شرکت های دیگه مثل DIDW، اینا API های ارتباطی میفروشن، مثل پیامک، مثل تماس. اینا کارشون دقیقا فروش همین API های ارتباطیه. هزار تا اپلیکیشن موبایل، فروشگاه اینترنتی یا شرکت‌های خیلی بزرگ سرویس این شرکت‌ها رو میان مستقیما توی محصول خودشون قرار میدن. اقتصاد API ها یعنی تبدیل هزینه‌های عملیاتی شما به جریان درآمد. بخشی از فرآیندهای داخلی که برای شما هزینه داره، مثل پردازش پرداخت‌ها، میتونه برای شرکت‌های کوچکتر یه سرویس بسیار بسیار درآمدزا و سودآوری باشه. چرا مهمه؟ چون سرعت نوآوری ایجاد شده. وقتی خدماتتون رو شما از طریق API ارائه میدید، هزاران توسعه دهنده تو سراسر جهان برای شما نوآوری میکنن و خدمات شما رو توی بازارهای جدیدی که حتی اصلا فکرش هم نمیکنید میان و عرضه میکنن. یعنی تبدیل API شما از یک حالت به هزاران حالتی که حتی توی ذهنتون نمیگنجه. سوال اینه، اگه کسب و کار من یه شرکت تولیدی سنتی یا خدماتیه، چرا باید به فکر تبدیل شدن به یه پلتفرم باشم؟ توی چند تا گزینه ممکنه برای شما این ذهنیت قابل حل باشه. اول اینکه کانال‌های درآمدی جدید خلق میشه. ببینید، باز کردن خدمات داخلی از طریق API خودش یه کانال درآمدزایی کاملا جدیده، کاملا پایداره و مقیاس پذیری ایجاد میکنه. این درآمد به طور فزاینده‌ای از درآمد حاصل از فروش محصول نهایی شما سبقت میگیره. مثال بارزش مثلا شرکت آمازونه که یه بخش بزرگی از سوش از طریق API AWS که میدونید یه پلتفرم فوق‌العاده حرفیه برای خیلی از کارهای کلود، نه صرفا فروش محصولات خرده فروشی که داره انجام میده. بحث دوم بحث
کاهش هزینه‌های توسعه است. مدل پلتفرمی API به شما امکان میده با مدل نوآوری بازار بیاید و بخواید کار بکنید. به جای اینکه مثلا تیم داخلی شما تمام ویژگی‌های مورد نیاز بازار رو بیاد توسعه بده، این جامعه بیرونی توسعه دهنده این کار رو میاد برای شما انجام میده. این یعنی شما با هزینه کمتر محصولات کاملتر و متنوعتری توی بازار خواهید داشت. بحث سوم بحث دفاع استراتژیک در برابر رقباست. وقتی کسب و کار شما تبدیل به یه پلتفرم میشه و API هاتون رو در اختیار خیلی از شرکت ها قرار میدین، عملا بخشی از زیرساخت اونها میاد این سرویس شما میشه و شما دقیقاً عملا میشید بخشی از زیرساخت اون کسب و کارا. حذف شدن شما از بازار به معنی تقریبا میشه گفت فروپاشی اون کسب و کارهای وابسته است. این یعنی یه مزیت رقابتی بسیار بسیار قوی و یه لایه دفاعی بسیار بسیار مستحکم. تبدیل شدن به یه بازیگر توی اقتصاد API ها نیازمند یه تغییر ذهنیتی بزرگ توی رهبریه. چالش اصلی اصلا فنی نیست بلکه سازمانیه. مدیران باید این ذهنیت رو کنار بذارن که ما باید همه چی رو تو انحصار خودمون داشته باشیم. باید شما آماده اشتراک گذاری خدمات باشید. شما بحث دومی که باید انجام بدید اولویت بندی امنیت API است. این کلید موفقیته. کوچکترین نقص امنیتی توی یک API میتونه کل کسب و کارهای وابسته به شما رو عملا نابودشون بکنه. بودجه ریزی 2026 باید شامل بخش بزرگی برای امنیت و این زیرساخت API باشه. من چند تا ویدیوی قبلی راجع به بودجه بندی باهاتون صحبت کردم. اگر راجع به بودجه بندی مسئله‌ای توی ذهنتون هست الان برید و اون پادکست رو گوش بدید. بحث بعدی که میشه بحث سوم مدیریت جامعه توسعه دهنده است. ببینید یه API به تنهایی کافی نیست. شما باید جامعه‌ای از اون توسعه دهندگان یا بهش میگن دیولپر کامیونیتی بیاد ایجاد بکنید و بسازید که از API شما بیان استفاده بکنن و تو بهبود اون به شما بازخورد بدن. نتیجه گیری که میتونیم داشته باشیم اینه که اقتصاد API ها قواعد بازی رو از فروش محصول به فروش قابلیت داره تغییر میده. بازیگرای اصلی آینده کسایی هستند که قابلیت‌های اصلیشون رو میان به ساده ترین شکل ممکن از طریق API در اختیار بقیه دنیا قرار میدن. اگه میخواد تو سالهای آینده مخصوصا در آینده بازار ایران سهمی از این اقتصاد تریلیون دلاری رو داشته باشید، وقت اونه که با دیدگاه مهندسی و البته مدیریت ارشد فرآیندهای داخلی خودتون رو بیاد بررسی بکنید. کدوم بخش از خدمات شما میتونه به عنوان مثلا یه API درآمدزا جوری طراحی بشه که در اختیار بقیه کسب و کارها قرار بگیره. به عنوان یه اقدام عملی ازتون میخوام که همین امروز با مدیر محصولتون یا همون CTO تون بشینید توی سازمانتون یه جلسه بذارید و این سوال مطرح بکنید که اولین قابلیتی که ما میتونیم اون رو به عنوان یک API با استاندارد بالا تبدیلش بکنیم اون چیه. شروع کنید به تفکر پلتفرمی. شروع بکنید تا از بقیه بازار عقب نمونید. بذارید شما برنده آینده باشید. خب این بحث API بسیار بسیار مسئله مهمی. البته اینم بهتون بگم که اخیراً بانک‌های ایران که نئوبانک‌های متعدد رو ایجاد کردن این سرویس API شون رو خیلی خوب گسترش دادن. یعنی حتی سامانه شاهکار رو هم که شما دارید می‌بینید برای استعلام‌ها داره انجام میشه، یکی از این سرویس‌های بسیار بسیار درآمدزا و عالی تو ایران حساب میشه. امیدوارم که از این ویدیو استفاده کافی رو برده باشید. ممنونم که این زمان رو برای کاوش توی مدل‌های درآمدی آینده صرف کردید. ازتون سپاسگزارم
و تا ویدیوی بعد همتون رو به خدا میسپارم. نوآور و پیشرو باشید. خدا نگهدار.